روش دوم برای تغییر همزمان نوع فونت فارسی و انگلیسی استفاده از کادر محاوره فونته. ببینید من در سربرگ هوم گروه فونت اینجا یک فلش مورب دارم. اگر روی این فلش مورب من کلیک چپ کنم، کادر محاوره مربوط به تنظیمات فونت برای من ظاهر میشه، همونطور که در تصویر دارید ملاحظه میکنید. کلید ترکیبی اون کنترل به علاوه دیه. این کلید های ترکیبی رو سعی کنید توی ذهنتون داشته باشید. من ابتدا میام اینجا در این قسمت پایین محمد جواد رضوان طلب که من انگلیسی هم در این سمت نوشتم، من اینو میام انتخاب میکنم و در گروه فونت روی این فلش مورب کلیک چپ میکنم یا از کلیدهای ترکیبی کنترل دی استفاده میکنم. ببینید اینجا برای من کادر فونت ظاهر شد که دو تا سربرگ داره، سربرگ فونت که در حالت پیشفرض فعاله و سربرگ ادوانسد. ادوانسد یعنی پیشرفته. اینجا ما چند تا ناحیه داریم. ناحیه اول لاتین تکست. با استفاده از ناحیه لاتین تکست ما میتونیم متن لاتین رو تنظیم کنیم. در این قسمت نوشته فونت، من با استفاده از این لیست باز شد میتونم روش کلیک چپ کنم و مثلا یک قلم انگلیسی رو برای خودم انتخاب کنم. من اینجا میام اریال رو انتخاب میکنم. خب میگه فونت استایلش، میگه سبک فونت چی باشه، که من اینا باز در ادامه خدمتتون میگم. میگم در حالت مثلا بولد باشه. سایز یا اندازه فونت رو میگه، میگم حالا همیشه یادتون باشه بین فونت های فارسی و انگلیسیتون دو سایز باید قلمتون اختلاف داشته باشه. یعنی اگر من میخوام قلم فارسیم اندازه سایز 14 باشه، انگلیسی رو من اینجا 12 میذارم. در قسمت کامپلکس اسکریپت اینجا تنظیمات مربوط به متن فارسی رو میتونم انجام بدم. این در قسمت فونت روی مثلث مشکی رنگ کلیک چپ میکنم و اینجا من به جای بینازنین من روی مثلث مشکی رنگ دارم کلیک چپ میکنم. مثلا میتونم بیام یک قلم دیگر رو انتخاب کنم، مثلا بی تیت رو انتخاب میکنم اینجا. و در قسمت فونت استایل که اینجا با سبک قلم یا فونت رو میتونم انتخاب کنم، من اینا در حالت مثلا بولد ایتالیک میذارم یا میتونیم در اون حالت رگولار بذاریم و سایز رو 14 میذاریم. در قسمت آل تکست در گزینه فونت کالر اینجا رنگ فونت رو میتونیم انتخاب کنیم که این در حالت اتوماتیک قرار داره. در گزینه underline style که سبک زیرخط رو برای ما معرفی میکنه، اگر اینجا من بیام مثلا یه سبک زیرخطی مثل این انتخاب کنم، این گزینه underline color هم اینجا برای ما فعال میشه که میتونیم یه رنگی رو انتخاب کنیم که من این رو در حالت نان قرار میدم. این ناحیه افکسه که در واقع جلوه های ویژه است و این هم یه پریویو یا یه پیشنمایشیه که داره به ما نشون میده. با این دکمه set از دفالت که تنظیمات رو میاد برای ما سیو میکنه، دفالت یعنی پیشفرض، من روی اوکی کلیک چپ میکنم. ببینید تغییرات برای من اعمال شد، یعنی من تونستم همزمان متن فارسی و انگلیسی خودم رو تغییر بدم.